فضای تورنتو و ما سوار هواپیما شدیم. برو که بریم. من تمام مسیر رو فیلم دیدم و خوابیدم. آخ ببین آسمون خدا رو، این ابرای قشنگو. خب رسیدیم فرانکفورت. ایرلاینمون ایرلاین کندور بود که جز غذاش که بیمزه بود کلا بهتون توصیهش میکنم. اینجا سوار اتوبوس شدیم، هواپیما ایران رو دیدیم و بغضی شدیم. یکم تو فرودگاه برای خودمون گشتیم و بله رسیدیم بلگراد. روز اول رفتیم تسمیدن پارک. این مجسمه که می‌بینی مجسمه داسانکا ماکسیموویچ، شاعر تاثیرگذار صربستانی بود. بعدش رفتیم کلیسای سنت مارک که مقبره یکی از بزرگترین و معروفترین پادشاه‌های قدرتمند صرب به نام استفن دوسان بود که در زمان حکومتش بر 3 کشور یونان، آلبانی و صربستان حکومت میکرد. جیزس. این کلیسا قدمت 200 ساله داره. منم یکم برای خودم گشتم و عکس گرفتم و از فضا لذت بردم. شبش رفتیم قلعه یا فورترس بلگراد، همینجوری که میبینی. راستی اینم بهتون بگم که واحد پول صربستان دینار صربستانیه. این شهر تو تقاطع 2 تا رودخونه مهم و معروف دانوب و ساوا قرار داره که رودخونه دانوب از 8 کشور اروپایی میگذره. بله یه خورده اتوبوس کردیم. اتوبوساشو که سوار می‌شدی فکر می‌کردی که وای مسافر زمانی رو رفتی به 40-50 سال پیش. اینجا هم فورترس و مجسمه ویکتور معروفشونه. آخ نگم براتون از این قلعه یا فورترس یا دژ یا هر چیزی که اسمشو می‌خوای بذاری چقدر زیبا بود. شما آخه نگاه کن زیبایی رو. مثلا تو شهر داری برای خودت راه میری، یه دفعه از این خیابون رد میشی میرسی به پارکی که منتج میشه به این قلعه پر از بناهای قدیمی و باحال و حس و حال جالب. راه که میرفتم احساس میکردم در زمان سلطان سلیمان خان فقید دارم زندگی میکنم. میدان جمهوری بلگراد میدان مرکزی بلگراده که با ساختمانهای از جمله موزه ملی و تئاتر ملی احاطه شده. زبان رسمیشون سربیه با الفبای سیریلیک. اگه درست گفته باشم تاریخشون به 7000 سال پیش برمیگرده و حدود 400-500 سالی هم تحت سلطه عثمانیا بودن. واسه همین مقبره‌های ترک، آدمای ترک اونجا زیاد می‌بینی. بعدش رفتیم جاتون خالی بستنی خوریم. چه بستنی مگه میشه آقا، مگه داریم؟ اصلا من که بهش نرفتم ولی بستنیش انگاری مزه بهش میداد. خلاصه بستنی خوردیم و عشق کردیم همونجوری که دارین تو فیلم می‌بینید. خیلی خوش اومدین. امروز اومدیم رستوران نوواک جوکوویچ در بلگراد سربیا. میریم که داخلش رو ببینیم. از همینجا سلام میکنم به طرفدارای تنیس. اول از همه پدر خودم. کیا مثل من طرفدار پرباقرص نوواک جوکوویچ بودن؟ آخه یادش بخیر میشستم کل مسابقاتش رو نگاه میکردم. بله نوواک جوکوویچ قهرمان صربستانی که برنده 7 بار مسابقات تنیس ویمبلدون شده و اینم رستوران خودشه. شما جاماشو نگاه کن آخه. فضای داخل رستورانی که پر بود از عکسای قهرمانی‌های مختلفش در زمانهای مختلف، توپ تنیس و چیزای دیگه. بعد از رستوران نوواک جوکوویچ رفتیم مال USCE یا همون اوسچه، یکی از بزرگترین مراکز خریدشون هست که خود سربی‌ها زیاد اونجا میرن، هم برای تفریح هم برای خرید کردن. همونجوری که می‌بینید برندهای مختلف هم همشون اونجا بودن. بعد از اون رفتیم کجا فکر میکنیم؟ ببین فقط ببین. 3, 2, 1. بله این شما و این هم موزه نیکولا تسلا، بهترین دانشمند تمام دوران از نظر بنده. دیگه کلی توضیحات راجع به نیکولا تسلا بهمون دادن که چقدر ادیسون در حقش بدجنسی کرده بود و پولاشو خورده بود و نداده بوده. خلاصه برین حتما در موردش بخونید. این تخم مرغی هم که ببینید داستانش اینه که نیکولا تسلا از این ایده گرفت و تو نمایشگاه جهانی سال 1893 تخم مرغ رو با استفاده از میدان مغناطیسی چرخان به چرخش درآورد که این عمل اصول کار موتورهای القایی AC رو نشون میداد. در واقع تو جنگی که بین خودش و ادیسون بود داشت با زبون بیزبونی به کمک علم نشون داد که خلاقیت و نوآوری دست نیکولا تسلا است.
اینجا یه رستوران محلی سروستانی بود که غذای محلی رو سرو می‌کردن همراه با موسیقی زنده که ما غذای محلی سروستانی رو خوردیم و کلی کیف کردیم. شما گروه نوازنده ها رو ببین، چقدر گوگلیان آخه. منم کلی کیف کردم و جاتونم خالی. فضای داخلیش هم طراحی قشنگی داشت و گرم بود. امشب در سر شوری دارم. همینجوری آواز خونان شب و تموم کردیم. به به، عشق کردم با این صبحانه. سلام گرم، از بلگراد میشنوین. اینجا خیلی باحالیه که ما اومدیم کنار رودخونه پر از سیبیل‌ها هستش که اومدن شون نقاشی کردن، ازشون استفاده کردن. اینجایی که میبینید معروف هست به هیدن جم یا همون گنجینه پنهان شهر بلگراد که حتما پیشنهادش میکنم که برید. کنار رود دانوب میشینی و از حس و حال فضا لذت میبری و کلی کیف میکنی. اینجا نوشیدنی و بستنی و آب میوه و غذا هم دارن که ما این بستنیشو امتحان کردیم. خیلی خیلی خوشمزه بود. اینم مراحل بستنی درست کردنش که خالی از لطف نبود که برای شما هم بذارم تا ببینید. اینجا هم وای به فضا من از خودم بیخود کرد. مژده خوشحال نشسته و واسه خودش داره کلی حال میکنه. دیگه کم کم رسیدیم به شب تولد من و اینجا شب قبل از تولدمه که بیرون بودیم و خوش گذروندیم. تولدم مبارک، تولدم مبارک. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. که چقدر من با آهنگای محلیشون کیف کردم، مخصوصا این آقایی که خیلی قشنگ میخوند. یکم غذاهاشون هم ببینید. ادامه شب به گردش در کوچه پس کوچه های شهر گذشت. ببین چقدر قشنگه میان بیرون، چه شب زنده داریایی دارن. منم با این مجسمه جست خوانندگی گرفتم و اون شبم سپری شد. فرداش رفتیم هتل هیلتون و واقعا دیگه تولدم رو ادا کردیم. بالاخره 30 سالم شده، کم الکی نیستش که. خلاصه که تولدم مبارک و این حرفا. شبشو هم کنار رود دانوب راه رفتیم و وارد 30 سالگی شدم. اینم واترفرانت بلگراد یا همون مسیر کنار رودخونه دانوب که بسیار زیبا و دلنشینه. اگه ویدیو رو دوست داشتین خوشحال میشم که کانالم رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید و برام کامنت بذارید. اینجوری کلی انگیزه و انرژی میگیرم که بازم این مدلی ویدیو درست کنم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدین. راستی این ویدیو ادامه داره و تو پارت 2 میبینمتون.